سلام رفقا، خوش اومدین به ولاگ دیگه با طرحی نو. همونطوری گفتم میخوام یه ذره تغییرات بدم ولاگ و یه ذره روزمرگیامو وارد ولاگ بکنم. برای همین هفته گذشته یه آتیش بازی رفتیم آمریکا و من مامان بابام آوردم کومان، ببینیم چه جوری گذاشت. دوستان عزیز سلام، یه محله است، یه جایی است توی ونکوور، در واقع جنوبی ترین جای ونکوور فکر میکنم که بهش میگم پوینت رابرتس، که فقط از راه زمینی از داخل کانادا راه داره، از آمریکا میشه با آب اومد توش، ولی هیچ ربطی به آمریکا نداره، ولی خاک آمریکاست. بعضی موقع میخواین یه چیزی رو بخرید، مثلا یه وبسایت آمریکایی اگه باشه به کانادا شیپش نمیکنه، نمیفرسته اونجا، ما مجبوریم که بفرستیمش به اون پوینت رابرتس. بعد از اینجا زمینی بریم در واقع مرز آمریکا، بریم اونجا از یه مؤسسه‌ای هست اونجا پیکاپش کنیم و برگردیم. برای حالا دکور کومان یه دونه گیتار سفارش داده بودیم، در واقع کوروش سفارش داده، من سفارش ندادم، که قراره امروز من برم پیکاپش بکنم که از این به بعد سمت چپ من تو کومان این گیتارم مشخص باشه. خیلی جالبه این نقشه‌ش، از بالا که نگاه بکنید می‌فهمید من چی میگم، اصلا خیلی چیز جای پوینتلسیه، باید خاک کانادا باشه ولی خاک آمریکاست دیگه، کارش هم نمیشه کرد. خب دوستان عزیز، در راستای اون رفتن به مرز آمریکا و گرفتن اون گیتاری که داشتیم در موردش صحبت میکردیم، الان من دارم واقعا رسیدم به اون خیابونی که منتهی میشه به مرز آمریکا. این خیابون تا تهش بریم میرسیم به آمریکا، دارم میرم برسم دیگه، میرم پیکاپ که کردم، هم دیگر میبینیم باز. این از سفرمون با آمریکا و گرفتن این گیتاره. متاسفانه به خاطر ترافیکی که خوردیم بهش و خرد و خریگه شد دیگه نتونستم گرفتن گیتار رو نشون بدم. بریم ببینیم مامان بابام چجوری اومدن کوما. خب ایمان فکر کنم مثلا توی اپیزود جدید، خب بچه‌ها منم یه کیلو وایز آره چیز مجازات همه چی دارم بیارم وایز بیام بشین من رو شطرنجی کنید. خب اون غذای اولتون یه کیک ژاپنیه، میتونیم بازش کنید ببینید چه مزه‌ای. نه مرسی. نمیدونم، امتحان کنید از محصولات ژاپن. نه ما اینا رو نخوریم، اینا به ما نرسید دیگه، اینا خیلی قیافش خیلی نرماله، ما اینا رو دیگه نمیتونیم استفاده کنیم. خوبه خوبه هرانجا تو هم بافو خواهی یا فکر نکنی من تنها میتونم بخورم. خب پاره شو این اکسپار شده باشه حتما. شاید بعید نیست. نه اگه اکسپار نشده من نمیخورم. نه خودتون هشت شیشه بیست و دو اکسپار شده. اکسپار شده؟ اکسپار شده. خب اونو بردار. نه نه من اینو میخورم، من اکسپار نشده باشه نمیخورم. یه چی رو نخوری؟ نه مزه شو کار اکسپار شده. آخه ما نخوریم. تو کشوری تو. نه خوبه. یه ما اکسپایر شده. یه ما خراب. مجازات دیگه. مجازاتتونی. البته تاریخ اکسپایری 6 جنوری 2022. 6 ژانویه است. 6 جونه. جنوری اینه ما خراب بشه. ژانویه 2022. الان ما 8ایم. ما 1ه. خب پس نخوریش بهتره. خب پس شما برای اینکه این تا نخوری دیگه چه داری میخوری وقتی خراب بشه؟ مزه چجوریه؟ مزه چی میده؟ شکلات معمولی بود. فقط شکلاته؟ خب کرم بده بهشون. نه بابا بده. بده. ما ایمان بهتون ماما. مزه است. امتحان کنید. نه نمیتونم امتحان کنم. آقا من قول میدم خوبه دیگه. اسپایسیه یا اینکه مکزیکن اسپایس. نمیدونم ولی اسپایسیه. نه اون قرار اسپایسیست، بیشتر مزه اسپایسش رو میفهمید تا هر مزه دیگه. یه مزه نمکی داره. داره آره صد آره برای آخر زمان خیلی خوب. اگه شو خب شما که اینو باز نکردین که ما سه چهار تا نه نشه هست که خودتون جرات نمیکنید تو اوکی دونه ایه؟ میتونی دونه ای مشتی آره نمیشه مثلا من ترجم دونه ای بکنی اولی
از هیچ مزه ای نمیده. خوشمزه نیست یا نه مزه نمیده. نوتراله، نوترال نوترال. آره. هیچ مزه ای بخور. خونساز بخوری. بخور بعد مزه نیست با من. هیچ مزه ای نمیده. قیافش چنده شه. خودش نگاه من توی در آوردن. چی این شکلی در آوردن کرم نیست. این قبلش استار بهش میکنن که تمام سیر توش از بین بره. آره. حالا دوبال چی میگردیم؟ یه تر تمیزه. آره فکر کنم دوبال چاپ کنم نه کچولو. اوه اصلا هیچ مزه ای نمیده. بابا قیافه بابا شو پا داره؟ ببینم یه اکسه یه سوری بگرسه آره پا داره نه برای ویو ما همه کار میکنیم. چه مزه میده؟ مزه بدی میده؟ نه واقعا مزه نمیده ولی خیلی بد. آره خیلی بد و همین دارم میدونه چیه بده. هیچ مزه نمیده. فکر کن مثلا کرمی که پوس انداخته. به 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 این خیلی با ارزشه، یکی دیگه میتونی همیشه داشته باشی. شما اگه میخواه میتونی با دوربین خداحافظی کنید و چی میگیم؟ بای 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 بای. فوش مکسیکن سپاس کرمه کرمه، اوکی این هم دیگه، چیزی ژاپنی که سیده ژاپنی هم داریم که میتونی توپایی دارم بگیم. نه با این چیه؟ این کامپیوتر قشنگه. ژاپنیه. یه چیز ژاپنیه. گرافیک یارو روش ببین. گیتار خیلی قشنگه. خیلی باحال. هر ساله تو ونکوور یه فستیوال آتش‌بازی برگزار میشه که سه تا کشور با هم دیگه مسابقه میدن. این شب دومش بود که کانادا داشت آتش‌بازیشو به نمایش میذاشت. بریم ببینیم چه جوری بود. دمتون گرم که تا اینجای ویدیو رو دیدین. اگه از این سبک ویدیو خوشتون اومد حتما این زیر برام بنویسین. مرسی از تمام کامنت ها، سابا، لایک ها و تمام مهر و محبتی که دارین. دمتون گرم فعلا. بای بای.